سلام بچه ها، به کانال ورد آف تنکس خوش اومدید. من مهدی هستم، امروز برات لیست 10 تایی از بازیایی آماده کردم که توشون بد بودن حال میده. آقا یه سوال، وقتی یک بازی شما رو تشویق میکنه کار بد انجام بدید، تقصیر کیه؟ مشخصا تقصیر خود بازیه. من امروز قراره به 10 تاشون اشاره بکنم. شماره 10، مورتال کامبات. خب سری مورتال کامبات معمولا اچیومنت هایی داره که شما باید خیلی خشن باشید تا اونا رو به دست بیارید. میدونید اینکه روی مثلا 20 نفر فیتالیتی بزنید، سر 10 نفر قطع بکنید، یه همچین چیزایی. معمولا کانسپت بد بودن اصلا توی بازی مورتال کامبات جواب نمیده. میدونید با عقل جور در نمیاد. مگر اینکه شما بازی مورتال کامبات ایکس رو انجام داده باشید. چرا که توی اون یه اچیومنت وجود داره که به دست آوردنش واقعا به مقداری قساوت قلب نیاز داره. شنیدید که میگن هیچ وقت توی مبارزه با تفنگ چاقو نیارید؟ خب توی بازی مورتال کامبات ایکس شما میتونید توی مبارزه با تفنگ پیرزن بیارید. باور کنید توی این قسمت شما میتونید از این پیرزنه به عنوان سلاح استفاده بکنید و پرتش بکنید توی صورت حریفتون، که خب کار غیر انسانی به نظر میرسه، مخصوصا اینکه پیرزنه انگار مرده. اما به جاش بازی به شما یک اچیومنت میده. یعنی اگر میخواید این بازی رو 100% تمام بکنید، حتما باید به این پیرزنه یه تا پرنده بزنید و پرتش بکنید توی صورت حریفتون. شماره 9، های آن لایف. چیزی در مورد کنوانسیون ژنو میدونید؟ اینکه حتی توی جنگ هم شما باید یک سری از موارد رو رعایت بکنید. میدونید جنگیدن مثلا جوانمردانه طور باشه. مثلا چی؟ اینکه شما توی جنگ حق ندارید به امدادگرا شلیک بکنید، یا اینکه توی جنگ حق ندارید از شاتگان استفاده بکنید، چرا که اینا ظاهرا به حریف خیلی دمیج وارد میکنه یا آسیب زیادی میزنن. یکی از چیزایی که توی کنوانسیون ژنو نیامده اینه که شما نباید به بیزه حریفتون شلیک بکنید. خب این دقیقاً کاریه که شما میتونید توی بازی های آن لایف انجام بدید. دفعه اول و دوم اگر این کارو بکنید چیز خاصی نیست، یعنی چیز خاصی هست حداقل برای اون دشمنم، اما بازی باهاتون کاری نداره مگر اینکه شما بزنه به سرتون و بخواید 20 تا بدبخت رو عقیم بکنید. چرا که بعد از شلیک کردن به نقطه حساس 20مین نفر، بازی به شما یک اچیومنت میده که اسمش پور اسپورتمنشیپه. یعنی که شما جوانمردانه بازی نکردید. شلیک کردن تو سر طرف میشه جوانمردانه، اما اگه بخواید به اینجا شلیک بکنید میشید ناجوانمرد. شماره 8، برادرز A Tale of Two Sons. یکی از بهترین بازی های کوآپی که شما میتونید انجام بدید بازی برادرز A Tale of Two Sons. همین که کلن برای حل کردن خیلی از پازل ها واقعا باید وقت بذارید و فکر بکنید، و همین که این بازی داستان خیلی عمیق و میتونم بگم یه جاهایی گریه آوری داره. اما با این حال توی این بازی هم شما میتونید کرم بریزید. مثلا اگر به این قسمت رسیدید میتونید این دختر کوچولو رو ببینید که یک توپ داره و شما میتونید توپش رو ازش قرض بگیرید و بازی این اجازه رو بهتون داده بود تا بتونید با هم دیگه میدونید بسکتبالی بازی بکنید، فوتبالی، یه همچین چیزی. اما اگر خیلی کرم داشته باشید و از بچه ها بدتون بیاد، میتونید برید نزدیک چاه و بعد توپ هم بدبخت رو بندازید توی چاه، که این کار نه تنها به شما یک اچیومنت میده که گرفتنش واقعا افتخاری نداره، بلکه باعث میشه تا اون دختر بچه بشنه روی زمین و شروع بکنه گریه کردن. این یکی افتخار داره. شماره 7، Journey to the Savage Planet. بعد از اینکه بازی نومنز سکای عرضه شد، خیلی دیگه از عناوین سعی کردن که از همون فرمول میدونید پیروی بکنن. اینکه یک بازی فضایی طور درست بکنید و بعد به سیاره‌های مختلف رنگارنگ برید که یک تم بچگونه طوری داشته باشه و شما میتونید از اکتشافات لذت ببرید. خب بازی جرنی تو دی ساویج پلنت دقیقاً همچین چیزیه و شما میتونید تو سیاره‌های اون با جک و جونورهای خیلی زیادی آشنا بشید که یکی از گوگولی ترین اونا پافل برز هستن. این پرنده‌های خیلی گوگولی که انقدر پشمالویان دلتون میخواد اونا رو قورتشون بدید و شبیه انگری برز هستن. اما یک موضوعی وجود داره. اگر به دیوار نگاه بکنید ببینید که یک حالت چرخ گوشتوری اونجا است و فکر کنم بفهمید که دیگه چی کار میتونید انجام بدید. میتونید این پرنده‌های گوگولی رو پرت بکنید توی چرخ گوشت. خب اگر 5 تا از اونا رو به این شیوه قتل عام بکنید میتونید یک اچیومنت به دست بیارید. شماره 6، سیاف تیوز. خب بازی سیاف سیوز شاید در نگاه اول اونقدر بازی واقعی گرایانه‌ای به نظر نرسه، مخصوصا با اون آرت استایل خاصی که داره، اما باور کنید یه سری مکانیزم خیلی جذاب داخل این بازی وجود داره. یکی از چیزایی که احتمالاً باید چنده باشید اینه که آدمایی که سفرهای دریایی انجام میدن احتمالش زیاده که دریا زده بشن، که این کار باعث میشه شما بالا بیارید. خب توی بازی سیاف سیوز هم این احتمال امکان هست که رخ بده، ولی یه خوبی داره، شما میتونید بالا آوردنتون رو کنترل بکنید. یعنی اگر یک سطل دستتون باشه میتونید توی سطل بالا بیارید. اوکی، تا اینجاش هیچ چیز شیطانی وجود نداره. چیز شیطانی اینه که شما میتونید این سطل رو پرت کنید توی صورت دوستان و یا حریفاتون که به شدت چندشه و یک اچیومنت به خاطر این کارتون انجام میدید.
اما از اون باحال‌تر می‌دونید چیه؟ که این کار از نظر تاکتیکی میتونه بهتون کمک بکنه. چرا که مثلا اگر روی دشمن پرت بکنید، اون برای چند ثانیه کور میشه و نمیتونه ببینه. شماره 5، سیمز 3. خب اگر بازی‌های سری سیمز رو انجام داده باشید، میدونید که اون بازی جون میده برای اینکه شما یک آدم عوضی سایکو باشید. یعنی مثلا اگر با معلمتون دعوا کردید، میتونید برید با یک کاراکتری که شبیه معلمتونه ازدواج بکنید و بعد اونو به اشکال مختلفی زجرش بدید و اگر دوست داشتید بکشیدش. یعنی کلاً راه آدم پلید شدن توی سیمز برای شما بازه. اما خب از نظر من یکی از شیطانی ترین کارهایی که شما توی اون بازی میتونید انجام بدید مربوط به نسخه سوم سیمز میشه، که انصافا یکی از بهترین بازی های فرانچایز سیمز هم به حساب میاد. که اون بازی یک سری کودک و خردسال وجود دارن که هر از گاهی آب نواد دستشونه و خیلی خوشحال دارن اونا رو میخورن. خب شما میتونید یک آدم واقعا پلید باشید و بعد آب نواد اون بیچاره ها رو ازشون بگیرید. درسته میتونید اینقدر عوضی باشید و خب بازی به خاطر این کار بهتون اچیومنت میده، یعنی تشویقتون میکنه تا این بچه ها رو بیازارید و آب نباتشون رو ازشون بگیرید. شماره 4، Red Dead Redemption 1. توی اولین بازی Red Dead Redemption 1 یه سری اچیومنت وجود داره که واقعا به درد آدمای سایکو میخوره. ولی خب بذارید به یه چیزی اشاره بکنم. دقت کردید که توی بازی های ویدیویی اینطوریه که NPC ها و یا دشمنای معمولی حیوانات تموم نمیشن، یعنی هر چقدر شما از اونا رو بکشید دفعه بعد اونا رو ریسپان میشن و دوباره توی مپ ظاهر میشن. اما همچین چیزی توی بازی Red Dead Redemption 1 وجود نداره، حداقل در مورد یه سری چیزا وجود نداره. بوفالوها، توی اون بازی بوفالو هست که یکی از بهترین منابع پول در آوردن، چرا که شکارشون واقعا میتونه به شما پول خوبی بده. اما موضوع اینجاست که تعداد این بوفالوها توی مپ محدوده و اینطوری هم نیست که شما اگر یکی از اونا رو بکشید دوباره طرف ریسپان میشه. نه، کشتن اونا دائمیه. این به اون معنیه که شما به تنهایی میتونید هرچی بوفالو داخل مپ هست رو بکشید و نسل اونا رو منقرض بکنید. چرا باید این کار انجام بدید؟ به خاطر اینکه بازی میاد بهتون یک فاکینگ اچیومنت میده. شماره 3، Untitled Goose Game. توی یک بازی که شما در نقش قاز توش هستید، به نظرتون اصلا مگه میتونید کار شیطانی انجام بدید؟ اگر این بازی رو انجام نداده باشید احتمالا فکر میکنید نه، ولی باور کنید شما توی Untitled Goose Game میتونید یک قاز به شدت عوضی باشید و دهن همه رو سرویس بکنید. به عنوان مثال شما میتونید لوازم بقیه رو بدوستید و بعد اونا رو به مغازه ببرید. وقتی اونا رو توی مغازه بذارید، اون طرف فکر میکنه که خب این جنس خودشه و بعد اون کسی که صاحب اصلی این جنس بوده باید بره مغازه و دوباره برای پس گرفتن جنسش پول بده. خیلی کار کثیفیه نه؟ ولی خب این یکی رو داشته باشید. توی اون بازی یه پسر بچه بیچاره‌ای هست که با هواپیمای خودش بازی میکنه. شما میتونید عوضی بازی در بیارید و بعد هواپیماش رو بگیرید. وقتی که اون به این قسمت گودال آب اومده و میخواد هواپیماشو برداره، شما میتونید بنده کفششو باز بکنید که این کار باعث میشه اون بخوره زمین. و تازه این همش نیست، بعد شما میتونید عینک اون بدبختو ازش بدزدید که رسما دیگه نمیتونه بازی بکنه، چرا که جلوش رو نمیبینه. فکر کنید همه این کارا رو شما در حالتی انجام دادید که یک قاز به نظر معصوم میایید. شماره 2، Assassin's Creed Syndicate. بازی سندیکت شاید اونقدر طرفدار نداشته باشه، اما من به شخصه باهاش حال میکنم، چرا که فضای فوق‌العاده‌ای داره. من عاشق لندن دوره ویکتورین هستم. ولی خب با اینه کار نداشته باشیم. از اونجایی که این بازی توی لندن ویکتورین صورت میگیره، میدونید که توی اون دوره ماشینی در کار نیست، ملت با عرابه و اسب این طرف اون طرف میرن و خیلی وقتا شما باید دنبال این عرابه سوارها بکنید. در حالت عادی اینطوری که شما باید اون سربازایی که روی عرابه هستن رو دهنشون رو سرویس بکنید تا جلوشون رو بگیرید، اما اگر خیلی قسی القلب باشید میتونید یهو یک ضربه به اسب اونا بزنید که این کار باعث میشه خیلی راحت جلوی اون عرابه ها رو بگیرید. آره یک ذره کار پلیدانه ای به نظر میرسه، اما حداقل این که سریعه. خب اگر شما 5 تا اسب بدبخت رو اینطوری بکشید، بازی تعجب میکنه و یک اچیومنت بهتون میده. میدونید اسمش چیه؟ اسمش اینه: شما چه مرگتونه. شماره 1، Two Point Hospital. بازی Two Point Hospital یک عنوان ایندی خیلی جذابه که توی اون شما یک بیمارستان درست میکنید و حالا مدیریت اون بیمارستان رو به عهده دارید. فکر میکنید چه کار پلیدانه میشه توی این بازی انجام داد؟ خب مدیریت کردن بیمارستان خرج داره. شما باید توی این بازی پول در بیارید تا بتونید خیلی از کارها رو انجام بدید. اما هر از گاهی ممکنه به خاطر مدیریت ضعیفتون بیماراتون کم بشن و نتونید به اندازه کافی پول در بیارید، که اینجاست میتونید از یک روش خیلی
ناجوانمردانه استفاده بکنید. زمانی که یکی از کارمندای بیمارستان به دستگاهی بیمارستان نزدیک شدن، شما میتونید اون دستگاه ها رو منفجر بکنید که این کار باعث میشه اون بدبختی که نزدیکشون شده به شدت مجروح بشه. از اونجایی هم که توی بیمارستانه، خب همینجا بسترش میکنن و خانواده بدبختش هم مجبورن به خاطر اینکه اون اینجا بستری شده به شما پول بدن. و باور کنید این یکی از راحت ترین راه ها برای پول درآوردن توی این بازی به حساب میاد. خب بچه‌ها، اینم از ویدیو امروز ما. امیدوارم که ازش لذت کافی رو برده باشید. شما توی بازی های ویدیویی دوست دارید چطوری باشید؟ دوست دارید شخصیت مثبت باشید یا یک شخصیت منفی؟ توی کامنت ها حتما جواب بدید. در هر حال اگر اون ویدیو حل کردید، لایک و سابسکرایب فراموش نشه. آرزو می‌کنم روز خوبی داشته باشید و تا قسمت بعد، خدا نگهدار.